از خودتون باید شروع کنید. تمام خوف و ترس هایی که انسان دارد از دشمن برای این است که خودش را می‌بیند. اگر چنانچه دید که خدا هست در کار، برای خدا دارد کار می‌کند، نمی‌ترسد، برای اینکه مقدرات دست اوست. گمان نکنید که شما خودتون می‌توانید یک کاری انجام بدید. شما اون هستید که اگر یه مگس بیاد آزارتون بدهد، شب نمیتونید بخوابید یا روز نمیتونید آرام بگیرید. اگر یک پشه در شب بیاد نمیذارد شما آرام بگیرید. شما اون کس هستید که اگر یه عنکبوت بیاد حمله به شما بکند میترسید. شما اون کس هستید که اگر یک گنجشک از شما یه چیزی برداره بره قدرت ندارید ازش پس بگیرید. همه عجز است، همه فقر است، هرچی هست از اوست، از خداست.